تا حالا شده یه پارچه رو بذارین زیر چرخ و هم دیگه جفت بریدین، وقتی که میدوزین ته کار میبینین که تیکه روی یه پارچه نسبت به زیریتون 1 سانت اضافه میاد. با خودتون میگین من که اینو جفت بریدم، چجوری این مدلی شده؟ یا یه وقتایی مثلا دارین پایین دمپای مانتو رو دوتا میزنین داخل، آخر دوخت که میرسه این قسمت روی رو که تا زدی 1 سانت اضافه از لبه مانتو میزنه بیرون. این مشکلیه که خیلی از مواقع همه باش برخورد میکنن و شکل دوختمون هم اصلا تمیز دیده نمیشه. سلام بچه‌ها، من مینم. امروز اومدم با یه ویدئو دیگه چند تا ترفند کوچولو بهتون یاد بدم که این مشکلای کوچولو رو دیگه بهش بر نخوریم. پس با هم بریم بریم.
بچه ها دیدین که چقدر آسون بود، فقط با رعایت چند تا نکته کوچولو میبینید که دیگه این مشکل براتون پیش نمیاد. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و لایک کنید. اگه سوالی یا مشکلی داشتین میتونید چه کامنت ها بذارین، بنویسین برام که من براتون ویدیوهای جدید تهیه کنم راجع بهش. و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید که تو ویدیوهای بعدی هم دیگر ببینید. فعلا خدافظ.